بعد مبلغين ما تصرف لأنه كان قد تبدأ صحيح من الهجوم مبلغ باكيز يعني استقبل ما شاء الله ما نمجال المجال ما شفنا يوم تستقبل تعانو دوت ها تستقبل تعانو دوت نس تيسو نس سنة نسكو يقين القام نامس نس سنة نس تحق بي نس كباتي لحمة سيب حق سيب نهار وزن سيب حق سيب نهار وزن نقولسا نس تستقبل تنفنيو لكن يتس ما شاء الله غتبيكا يسق تستقبل سنة دي اختلاف بتشكل صومنسوك سير صومنسوك سينسوك حق بغايتوك نحق بغايتوك تبيس تستفسنا ها توبا بارغونغا توبا بيت ما بلد مغنغا تما بيني سيبا غنغا تبين لكن حق نحق فيستونا أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله كما هو أحلوه الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين ولعن الدائم على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أفضل الصدقة إصلاح ذات البين پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرقوسیز که سلمونت بهترین صدقه لسام چی فضائل بیان بستان انسان اسلامت صدقه تنها سوچی کلا مثلا فیک براشیک یا مثلا پنیک تغمایت پایتو دو انسانی ذهنیانو دیومد پیغمبر فرقوس که سلمونت بهترین صدقه کی این إصلاح ذات البين يعني شيعي علي بن أبي طالب أفضل الصلاة والسلام درمیان انو اگر پرکندگی یاد دستناریک نه اختلاف یاد دستناریک نه تفرقه یاد دستناریک نه خو اصلاح باید بیاد با اصلاح چا یاد بیاد با اگر سو چیز کوشش بزدستناری نه بهترین صدقه کسل بونس ما خطاب شد دچی آغاسید باقر که فرزند آغاسید حیدر سنکو سورو اینان خطاب شد و همچنین یمکن کن علما مؤمنا نامی فرست گینن کن کن نامی فرست آقای سید باقر لأصلی خطاب پوین آقا سید باقر سیس نیچک ماه رمضان یانو کلمات بقچی دچی سخنرانی نشیتی علب دور آنونا مطالب متعدد دول انشاءالله زلا نا دون عرضه چت اولین بهترین دون انا کلماتی که نسی بهتر شد آقا سید باقری فقوسیس عرضه بسید تو من تخصنا بعض مبلغین شیطان غلقو یا اصلاح بچن تماما ما اتحاد بچن داره دی جواب یانو کسل بونو اتحاد باید بولا اولی که جو اختلاف چی اسو منسوک یعنی آیا جو اختلافات مثلا کاریا و کذاب اختلاف چی اسو منسوک یا مثلا انجمن مدرسه اثنا عشریه علما کن نه مثلا تیز
یاد بود امام خمینی که مثلا اصلاح سومینسو مثلا کوئی اختلاف کیا سومینسو چانه کوئی بیا پوسه آسید باقی یو کسال میگنوده اولی که ریشا چارگوشین معلوم چارگوشین غلط بوشینسو یا صحیح سو اینسو که در بنا یا گی گروه نیسکو صحیح چچزمن یا نیسکو باطل چچین پو صحیح چچین چیک پو باطل چچین جو پورا صحیح کا گا اینسو زرنا اصلاح بارگوشین زرسان جو انصاب مطلب این جو صحیح سپدا این واقعا آیگی اختلافات بو اولین رشتی کریل اختلافات بو سوان یا سو مانا بنام مثلا کذابکاریه جو گروه پیشی کیانا گنگ پی غلط انتو گنگ بود اختلاف باعث اختلاف سوم انتو درمیان شیعان در بیوت بولا که باید دو اصلاح بعض از نارینه تی انسوی صحیح انسوی در آقاسید باکره سیزر دو لذا بندسن دو اتحاد فرس انسو هم انتو گنگازش و شق و ینتان لسیلت 1400 باریان نونگاسیست دکی علماء کنی امضا نانیم بو منظم بسه شق شتانسیوت دی شق بو تقریبا غبچو نغانا یولا تانسین تمام ما البته هم قوم اولی شق بو مشهدی فیز ده شق بو فیز وقت زلا علماء قوم یاد کن مشهد نما امضا تانس بیوت بی زلا ده امضای شق بو نیم بو یان شق شتانس دو شخصو غبتون آقا یول غبتون آقا تاسکنی یعنی شکر چکتان دراشی مت کارچه علاقی مت سود علاقی مت گرما دو یول انگره تانس بینده یول انگره تانس نه چی مثلا کذاب زیر کاریا زیر تیز زیر سکول نگما لگاسی نیاتی شخصو بو تانس یود و ده شخصو به نجا علما کل ندیانو آیا ده زمان پیانو دره زرد ده مثلا آیا نته جیس ورا پو صحبت بزنایا اتحادیس ورا انتو چی انتو اینتسیز او ده شخصو پو ناسیز هم آقاسید باکر یا دیشیده یونچاس این یا آقاسید محمد میگو دیشیده یونچین علا یو حالین ده وقت میگو شخصو تانس میگو شخصو پو ینتی شیده لبس یود بینگا شخصو پو شرکز این یعنی یو شخصو پو تازه شخصو سیمن ناسن بله ده وقت بینگا حق اینگا باطل انزر و یود بولا باید مثلا مشخص شرگو سوزره نم تانس بینگی شخصو پو ینتان لا 1400 باریاں تامچنے جی تقریبا درش نو 31 سال چکنو یعنی شوق پتان سے ده شوق پجو این دی شوق پسانگالا نارس کی کاله تانسکانی چیتانا یا ناریشی ته شوق ماله یسو منا مالوس یا علا یو حالین علاماتو نجی شوق پگا شوق پگا سیل این دربچگنا مرحوم مغفور حجت الاسلام شیخ حسن لنکرته اینجا نجی همسایه‌ات کوی جاپور لا سون فایوت بیلزالا کوی ناونو کی شوق بیوت تو دگن نجی شوق بجون سے این یعنی تمام مثلا زریات آقا شیخ حسن یعنی تمام گون لستون داره شوق بجو این تمام ماسی جو نظر بس قال لنا زلتين مثلا حضرت حجة الإسلام فلان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته 1400 بارين برای حفظ و سلامتی حضرت عالی از بارگاه الهی و از درگاه سامین الائمه مسئلت داریم برای تبلیغ اسلامی و ترویج احکام دینی و خدمات اجتماعی خداوند عالم حضرت عالی را زیاد توفیق عنایت بفرماید یوسف دعا پو یا علماء رلللللل دیگر نگاه چی شوق بیانو گذر یاد اگر مستقبل اینجا جانب مایان بوده باشید نجی که تو ینتس که تو خبرچن به حمدالله و فضل ائمه طاهرین و برکت دعای حضرت عالی ما همه طلاب هندوستانی مقیم حوزه علمیه مشهد مقدس صحت و سلامت هستیم و این نامه مربوط به سید حیدر می باشد شوشو کو نچه نگمال تانسیوت نچه است یو سید حیدر باریانو این شوشو کو این و ما طلاب کرگیل هندوستانی مقیم حوزه علمیه مشهد مقدس از حضرت عالی بطور عاجزانه می خواهیم
نچه ینتی که رساله تمام علما کن لنچن ای علمای بزرگان ده زمان بیاد کن کو جان شو این سنجه این ولو در نچن سرمی حسابی کلید مسئله سید حیدر واضح و روشن بفرماید نچه صدیق وقتی هم ده کنانی که سید باخر در بطخلا او ده زمان بینیا 31 سال آقا سید باخر یک دوست ده روشن کی مسئله پوچی چهار گوش از این روشن بفرماید روشن بود و این مسئله یعنی مسئله آقا سید حیدر روز به روز معمتر می شود یک به یک مثلا معما گوید یعنی چی این مثلا صحیح اینا یا من چی این در باید با میون شبهه گوید و موضوع اصل قضیه چیز آیا موضوع اصل قضیه پوچی این و اصل قضیه درست از یا نه یعنی مثلا کوها کذاب زیر بدعت زیر درست اینه یا من آیا از طرف سید حیدر بدعت خلاف شریعت محمدی صلی الله علیه و آله و سلم شریعت پیغمبری خلاف کیانو تا حال وجود داشت یا خیر آیا وجود هست یا موست بین پیشی کیانونا علماء کن عمل خطاب و اگر بالفرض در حال حیات او داشت خود زنده یاد باید بی وقت یانو ممکنی یود دوک باید بو و بعد از مردن او شی باید بلدالا بدعت الان رائج هل یا نه مثلا چی لخطاب بسمت سکول دو تمام عملا دچه علماء تیز این کذاب این کاریا این یعنی مثلا صوت علاقه این شکر چکتن علاقه این دراس علم گرچه علماء یدنگتا ایتیوت کان بیده زمان تو گچه استانس کنیم و بدعت های سید حیدر تا حال باقی از یا خیر دلیوت یامید و اگر وجود ندارد متن باید در بین علمای عوام علما و عوام کذاب و بین علما و عوام کاریه در بینشان ممانعت و اصلاح شود یم سوچو چیلا چیکی مادر هزره کوی باریانو اصلاح چارگوسو متانی که قوم مشهد تمام نامی به علماء آخر به امضای که کتاب پتاسو اگر چه اولی گنگا چه چوچو خوش بسپین ساق جولا تصدیق بسیار دائی فتنه و فساد در اسلام و بلاد مسلمین خاموش و ختم شود یہ فساد کو ماتم شیعه ده هندوستانی دکونیانو ده یولپیانو کارگیلپیانو یہ فساد منچی با چارگوز خاموش چارگوز و هر دو گروه کلمه توحید و توحید کلمه به عنوان یک امت مسلمه متحد شود اتان کلمه گو این نام توحید خدا چی مشرک چند سندر امت گیگا یک کلمه امت مسلمه متحد نچان چار شدیم و اگر این بدعتها واقعا داد اگر واقعا کتو مثلا یاد بینه باید در تمام مسلمین را این مسئله واضح و روشن کند یاد بینجره نه سوز یاد بین سوز مت بین نه سوز باش بین سوز مغاست نه و تمام مردم محل خودتان را اعلان کنند اعلان بار وسیما جو بدعت این جوجی تخصیات بینجره و در این بار یانو که علما کن عمله چی داریود در این بار جستجوی واقع شود نعوذ بالله که مثلا دنیا تنگا پامال شد حق مثلا پامال شد حق پامال میچنگن میساپو تا این که نسل آینده الشبهات و بدعتها و انحرافات محفوظ و مسئول باشند تا که جستجوی واقع شد نده آینده نسل کن آینده یومی جوان کن بوسا بوسلین گون بدعت شیطانا انحراف چایت بشیطانا تا که سون سلوتو نتیز دیوازه بنا و بو ماند تا کن لسو و این چی مصیبت بر ملت ما می گذارد یعنی نتی کارجو لیانو دیتا نزویز کنی ها 31 سال تقریبا سو ما می گذارد که بعض از علمای ما وقتی که جو مصیبت هم جو مصیبت این نچه داره جو چون مصیبت چین دکی در بچه نه بعض از علما ما وقتی که سید حیدر میرد وقتی که شیعه اعلان چاپ میکنند یعنی دکی چاپ بهت پشتن لنت
و یک طرف تصویر سید حیدر به عنوان یک عالم دینی مقدس معاب نمایان میکند رو عالم تو مثلا عالم این و طرف دیگر سید حیدر را مصداق این حدیث قرار میدهد یه حدیث مصداق است و می نویسد اذا مات العالم سلم فی الاسلام سلمتا لا یصدها شیء. خب جو مطلب بود عالم اسلامی دو اینده وقتی که بدعتیشانه غم بود یاد من ما غم کن چی از این گخشین دی بعد غم بود زرنگی حدیث کن تعبید بس و ما از علماء جو دی تدفیانو و ما از علماء دیگر او را بنام مرتد و بنام میبرد بخشی کن مرتد اینده خود آسید احمد این نرم لا سنس پی شخ پیندر مرتد در باید کنه یا yang dalmatong odeka asid ahmad ingana asnan ina junga chiba murtad zerba jaiz ina yamin zerbana wadinga zerba mi yutu hananga muslim zerba men zerba met zerba tigna elamiya ki kuriyotu de elamiya çistonda junga chiba chizere do ngachi bade beso mana murtad inzeri kadvise zed degala der şok pusi kana ngasi silmana akhir ko edes ko tawsiyot zok aqidatiye siyasiye baltistani مقیم قوم یکن ادور لنی چاچیگنا جدار بود تنگ چدشو جاب دزسکانین مرتد بنام میبرد و این چی مصیبت بر عالم اسلام و مسلمین میگذارد چی ناری مصیبتی این نتی عوام الناس کنه مراد کنه نتی دشتی کاری لازر این چی مصیبتی این سود مرتد این سود مثلا جی چوت بلغم مزربه میگذارد چرا اینطور عوام الناس مارا فریب نتی عوام کل چه فریب تنصینه نه عوام الناس کل انعام زیر هم خوان تیام شد بدلان زیر نگاتس خوشی اون خان من باری کنه زیرت خوشی اون خان بخوله زیرت فریب این عوام الناس مارا فریب و در شبهات و اشتباهات در تشابه مبتلا میکنه اشتباه هم فقط نچا شد بیچاره ها سونه ایان چیزر بنا و اگر ایشان مرد حق و مؤمن بود و بدعت و انحراف نداشت اگر چه من مؤمن من چوبنا بدعت بکن من چوبنا چرا این تهمت ها بیجا نسبت با ایشان دادن چه دست که دست بوده تهمت چه تانی من نه و چرا حروف های ناروای خلاف شر بر ایشان دادن خلاف شرع که دست سورا کن دچی خلاف این مت شریعانو میرن می دستورون چیزیست و گفتن و الان چرا معذرت خواهی از ایشان نمی کند و باید برود به قبر ایشان معذرت خواهی کند اگر واقعا کتو که اندنا قبر بیسونسن قبر بیسونس معذرت خواهی بود اگر که اندان قیامتی روشدین و حرف حق را در بین عوام واضح و اشکار کنند میونه بر زر بدعت این من زده و اگر از طرف ایشان بدعت و انحراف وجود داشت اگر وجود داشت پناه وجود یاد واقعا مرد مرتد بود و تمام این حرب ها بر علیهشان گفتن و میگویند درود است نه خودشو پس چرا شماها در مقابل اینها ساکتن که تانجو چوب چه دوکسی علماء کو تمام معاملہ خطاب بس دست کنین در زمان که علماء سر معاملہ و حرف حق را در مقابل نمیگوید چرا حرف حق بزن اکله بچی نه امن بات کله بر یہاں چی ایک بات کله میں ایک بات کله بر یہاں چی ده شوق بندد دیسه نچا ده وقت بیانونا مقابل چیز را دو و حرف حق در مقابل نمیگوید و قریب 45 سال شد یعنی لو میشین نگاه تقریبا ده تنزیس ده مثلا چند تام زستون تقریبا 500 سال شد یعنی حل مسئول 70 دوچی این مسئله پو معما است اشتباه یعنی معما یا تقبل با همه دیو آیا چی این باطلین من حق من تمام پریشانی در حالت یعنی داره معماتر میگذارده دو بسی هم مثلا شبهی هستو چرا؟ هر شخص وظیفه خود عمل نمی کند گاه علماء خصوصی وظیفه که عمل با میمد
سوسوزی کفان و چرا این بدعت ها و باطل ها و این اشخاص فاسد را در بین الناس افشا نمی کند و دو تخشی این درجه مثلا افشا مباین و اگر امکان شد این بدعت ها و این انحرافات را از مسلمین و از بلاد اسلام ازاله و اختتام کند. ازاله بوس اختتام بوس یعنی یون نامه از بینتون و بین علماء و مسلمین با اهم یعنی مهم افهام و تفهیم و اصلاح و نقائص خود کند. یعنی سوچه که لا کوچو دیمن لا کوچوی این رسول افهام و تفهیم بوس اصلاح بوس جوز علماء جو یعنی پارتی مثلا جو کذاب این من جو کاریا این من زرگتو منا شعار تنجی مدوک شیعه علی ابن ابی طالب اگر شیعه نگاره شیعه نگاره شیعه این دستناری نا شیعه سوسی که دلسوزی چکازین شیعه سوسی دلسوزی بس این سود بدعت بنه کده بدعتی بس این زر و یطبو خدا چی این دلسوزی این لذا ناز زمانه جنو آقا سید احمد لنگرز دستگانین آقا سید احمد لگید کردن برای استاد بگه توقتان کنی جو طول ناز زرکان منگیزن سید احمد دستگانین جو طول زرکان گل مانیه لذا نگرز سید احمد لجا آقا سید احمد ناز جو که از زرز ناری نا یره سمجادین یا نرا جوزه نچی با جوزه زره خاورتین اصلی برادر کنگا این یعنی زلالت و گمراهیان و مدوک زره اگه حکیمی سانزیز نتانی مطابق بجونش جون باطلین بیل لغل زرکان کنگا برادر شدن اما نه انتباع چامن تو و تو چان سامن تو زرکان پیری برادر سوچن نده وقت ینو آسد احمد لعرض بس کنیم و ده حساب و آقا سید احمد سید گیتر کنگا تر لازسکانین نازسکانین قومین و نازازرین دوکسه چی جو آقا فیاض له بارزی آقا نره نوزه خونه که سید احمد ناخوز آیا فیاض کنن لماتیزی حزش فیلم حزش فیلم آقا سید احمد زد جو نادی قومین ناچی سم کو سون سجول سومانه جون باطلین جون دیاره زر برگوسو زر بچیک نا یا سومانه چنتیمی نردو مات نا زر محسوم لذا ده وقت بیانگی طریقه زیست در مقابل اینها مبارزه کند که تاکه نسل آینده از بدعتهای شیاطین محفوظ و مسئول بماند. شیطانی کلیتشی که نتاتی نتی آینده جوان کن بوسا بسلین کن سلوک بکن چه پتا چامد عالم چیزر بنا خدا چیزر نزه و این لکن لگو پتا چامد ازا فضل العالم فضل العالم پرسا فقواممت سوق و مسجد این سو بنزر باید کو باید علما مذاکرات چار گوز علما کنه معلوم چار گوزو خون بیچارون نگه پتا چه و این وظیفه همه مسلمین راه اسلام حقیقی است. یعنی گیرنو باید کنم میل لشین که کیت من مخصوصا شما روحانیون علمایی که در سر کارن که اسلامی سکولن و مثلا جوگو سرپرستی چوسیوت یاد بود امام خمینی انو سرپرست جو مثلا صادر چوسیوت جون توسبو کاریانو سمت علمایوت جون توسبو کذابیانو سمت علمایوت دسناری نه یا گوما پو یوما پو دلده جیتال پول مثلا کذاب الله مثلا یوما کاریون الله مثلا گوما جون نامه چی برگوز اصلاح چارگوز علول زر برگوز و عوام الناس هم شما را به عنوان رهبر و زعیم و کفیل در امور دینی و شرعی قرار می دهد. کیسیز تمام نامه ینتن اچی رهبر این ینتن اچی کفالت ینتن این اچا چیزر نا دوگزر نا لوزر نا لاشین دوگزر نا دوگین امور دینی و شرعی قرار می دهد. و شما ها یعنی علماء کنتن تمام آمه به عنوان سرباز امام زمان اجل الله تعالی فرجه الشریف و مروج احکام دینی میپذیرد کنتن لا جور سرباز امام زمانین جو دین کن مروج بکن ترویج بکن کن انزل انتظرت آیا سکوت شما ها یعنی انت علماء کن چود در مقابل این بدعت ها بعد بدعتی بنا وجود حال زر اینجو مزر زر بمت
و جو رأی این مثل ابو حنیفه تو در این جو نتان لگا مطلب چیز استثنایی نه خدا و رسول کسل چیز رو بگوش از این یا ایوم علیهم السلامی یا نهایتان در کی زمان پیانو امام زمان فقه غیبت کبرا چاچه نه گا سوچی کی تقلید بند اون مجتهدی حکم چی واجب این جو حرام این تو حیدر باید کو در مقابل این بدعتها و این فتنه ها در اسلام و بلاد مسلمین خصوصا غتی شیعی مملکت پیانو جون باید انتسی جون مقابل بس جو صحیح جو بدر بگوز نما غتا چیز ره میدوک بگوز فردا یعنی در روز قیامت فردا یعنی هست که در روز قیامت در محضر حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم کی جواب خواهیم داد چی جواب دادید پیغمبر الله علما کلا نجات سنت ده وقت میاد بی سرما علما کو نجات سیگنی اونسکن علما کلا با خوبی استقفایوتن نره اغسید با غیر اصلا نجات سیگین اغسید احمد زرچه اسیان پتا میده چون گله منو توسبو و برای امام زمان روحی و ارواحنا له الفدا چی جواب میده حتی امام زمان فقو زور سونه چی جواب تانچسی سود بدعت بنا چی بنا کنا با چوز در یا تو دوکس یا دنیات یغما سوم پو یا سومانا چا کوی نا چی باشه توپ چاز این تو چی باشه مثلا صندلی توپ چاز این تو چی باشه مقام چی باشه مول سوم چندا توپ چه دولت چازینا چی جواب داد امام زمانی فقولا و یا این که یعنی که دا علما کن شما از حدیث کلکم راعین و کلکم مسئول عن رعیته استثناء خورده از یعنی پیغمبر بیاپوس کسالون کلکم راعین یعنی که تنگاما راعین سکانین که تنگاما رهبرین و کلکم مسئول که تنگاره لنه مسئولین نه اتو مسئولیت این خونی که نه امو مسئولیت این یولا یاد بیده عالم پسادر پوده یول پیکا این اگر دو مثلا پورا یول پود دماغ آمی ندشتی کردین دو آمی که مسئولین آیا کنتانگی مسئولیت این زرسا پیغمبری فقوسیز آیا کنتا استثناء بارستا حدیث شوخ نا نگچتا من جی کل پیشیدن کنتا میشه اینا و مملکت و شهر خود را مملکت بونه شهر خود را اگر شماها اصلاح نکنید کنتاز اصلاح مباز اسناری ندشتی کردیانو کی اصلاح خواهید کرد از بس سال نوسی کنتا اصلاح بچاسینا یا مملکتی نوسی کنتا اصلاح باین چاسینا و شماها با انتظار کی هستی کنتا سی انتظار یاد نتی نه زنده سو اختلافات سو زده ده اتو اصلاح بارگوس یعنی که همسایه سو بتا و اگر شما در مقابل این بدعتها و انحرافات ساکت بماند اگر کنتن که تو که ساکت دوزن و حرف حق را نگوید و با مقابل این مبارزه نکند و باطلها را افشا نکند دو باطل این دو مزن ما طلاب با وظیفه خود من قیام خواهیم کرد یعنی نچاز قیام نچید نچاز این دو بخط نو اعلان تانسین و در اون وقت ممکن است دی وقت بینم که نجاسی خبر یود کن تمام نامه یود کن کن مزر باز دل یون کن چی مثلا نتوخ بول شوخ چی تونسه نچان چی این یا عالم چی نجاسی یود به عالم چی زسکن چی نچاز زسناری نه گمرتبه کن دکن اعلان تانسبین تر و خوش همه سخته خواهد چون نتی زرد ده سکمبوی رل شرپا اگر میندگی جانسون زسناری نه آیا ده ارتش کن ملکرین شیرنو که سامتی ناموش شیرنو سامتی فربالدیسی که زخم شیرنو یونا توسمو اوده اندو یا سومنه بیگناه انکان کن دید ادما باید تو ده دوکسیوت اونونی کن گیزش چست بیومد و در او وقت چرا نبوید و چیه بسی انزر مزر و بعض خیال میکند مردن سید حیدر مسئله تمام شد اگه سید حیدر چی دیگه جان بیدعت یاد بینگوی چی چود یا و این یک خیال باطل است مگر میشه مثلا رهبر کو از بین سامنه این نماسی که نکنه ولی اعتقاد مجلسنا رو دیگه اگر مجلسنا رو نه جو خیال باطلی از بین جمعن مثل
مثل سقیفه دیا سقیفه داره تام تیگیانو روشن شیعه علما کنه تام تیگ روشن بزن کنتن یعنی که تام تیگ دکتو شیعه بزی که اکثر سوز نمید دی باطل بیکا شیزده مثلا اولی دویم سویومین نما شیزده نمید داره بنی امیه یوتا بنی عباد یوتا مید امو عاده عمل کن حکومت من نسانو کوئی عمل کن بکنیو و اگر مسئله ختم شده‌اند چرا برای این شخص فاسد را استانه درست میکند و اگر مثلا فاسد این دستناری نه استانه شو آیت پو و دوزی که آقا حکیمی که قوزیتی که دور برینو مسئول کن پلا استانه چو چی معنی تو چه جزین تاکی بدعتهای خود به عنوان سنت قائمه بماند یا آقا در قرآن مثلا قرآن پیچی قرآن امدید مقام چی جز ده و ایلا نتاق لده چی تونخان بودونو مثلا شیخ صادق بلاغیست نجا دعا در بطینه جوز اسپین در بطینه دهنو نتا جوز تمام نامه بیان بطوات چون لزنه نه نغا شیخ صادق بلاغی بلکه سنتون سلبتی که نده وقت اوزلو داره میونیسیز سو ساعت 5 بار گوشین سو ای بار گوشین 2 بار گوش از این یعنی مثلا میونیشی تستنو یا وجو من فساد بندو کنچی این دیمیز کوشیز بس کوشیز بندو شخص صادق بلاغی زینو آیا کوشیز کو سوز بس ولتا چه از این دون ناملا نتی نواری از بس فتو گله بنس بس کلاله بنس کارسا دون معلومات چه از این امام حسینی که قولا زده خرج الحسین عن دین جدیدس لذا ده وقت بیانو نیازیزست گی مطلب بو و چرا شما ها با مقابل این انحرافات ساکن نشسته و ممانعت نمی کند چرا ممانعت با معنی میگو جمعتوش و جلوسوشین میخواهد تمام نسل آینده در اشتباه و ضلالت می افتد آخر دیسی دوران کمین یا دوران که یومن استنک چونه تاوزی زردگاریون ببینین سختی گی نانو یاد باید بگی سرن لینه نزد عمل خطاب بسه زره اگه دل قبول یاد کن ها لکسی دن اعتقاد یاد کن لنگاد عرض بید اینتا اوده انو گوشی سختی دقت بسن نچه شیزر سوگاتوس و بعض از علمای ما رفتن در فاتحه خوانی به ایشان چی ضرورت داشت؟ چی ضرورت داشت بید فاتحه چاید بید و رفتن اونها در فاتحه خوانی سبب تقویت باطل شد جوز باطل این جویوز بزده شاید آیه ولا تعاونوا علی الاسم والعدوان که انتظر روح مباشی ہے گنانا عدوان یعنی ظلومی که فراموش شده باشد یعنی ولا تعاونوا على الاسم والعدوان فراموش شدن که دو رجت بینن و اگر ایشان لایق فاتحه خوانی بود اگر لایق فاتحه این دستناری نه همه را دعوت فاتحه خوانی میکردن همه دعوت تاجین من پا که خوب بود دیگین من پا تاکه همه میرفتن همه چکین من پا و اگر او لایق فاتحه خوانی نیست منت جرا سربراه دین و مذهب برود علما کن چچه و عوام را نگذاره عوام بسومی این یک ضربه به دین اسلام و مسلمین است ضربه چیگین و لحاظا ما طلابهن مقیم در حوزه علمی خراسان به طور عاجزانه باز هم گلتر میدو پر خصوصا از جنابان میخواهم یعنی تیکر اچھا چلت و عرض التماس میکنم اچھا سران ینتان التماس بید هر چی زودتر چی بس شخصمو این مسئله را واضح و روشن بفرماید اچھا فاتحه دیکر سومین تو دیگه چه امین دیره یا این چی یا اشتباه سومین چی و بعد از مردن آشخص مردم اونها همان بدعتهای سید حیدر باقی است آیا یوتا جامد و همان بدعتهای او عمل میکند عمل بینیوتا یا نه و اگر ندارد چه سامه بدنا هیچی باید مردم اونها اگری دتی ضرور بکن کن اونها به مردم ما با هم مفاهمت و اصلاح شود یعنی
در بین کذا بکنی اصلاح سونسه علما کنی اونسه گوگل سومین در اصلاح بود ما yok diyor ma kıyamet man bu şeyi در میان اختلافات سوس اصلاح بود درست انسانی کنه خطا گذشت نه خطا بود دیوسونسو در آینده که رول با اگر سوسا اگر مثلا دنیا دیدی که زنگ اما چیک چچا اما دینی علی بچین جامعه و اصلاح و صلح شود و اصل ریشه این فتنه تمام شود ده ترنگ چازر آغاز سید بخیر ده این فتنه پو تمام جرگوشین باز هم دشمن یونگاتی دشمنین یونگاتی ارگاکانین یونگاتی امام ارگاکانین دشمنین یا مثلا زیارت عاشورا زربانا دون دیتر یا مثلا دونو گذشته آقای مثل شیخ صادق بالغیز نچا دعا زربتینه دیتر کنه تاکی اصل این نام کاریه و کذاب ختم شود یم مثلا کاریه میزرچه یم کذاب میزرچه بارگوز و همه با امت مسلمه و ملت جعفریه نام ببرد باید نتن نام مذهب جعفریین نتن ملت چیگین نتن تمام اما چارده معصومینین نتن شیعه اثنا عشریه‌ین و در این چیزها کوشش و مبارزه بفرماید نچت گاره نره علماء تمام علماء اعتماد بسید ده تمام گروه علماء کلا دل دل نچسیز گی عرض بس الجهد عندنا کوشش بگته والخدم عند الله اما دو چانی می چاچس بو خدای شیدیا ممکن ایران آیت بس باید بی کوشش نتیجه کله باید بو ممکن مثلا اسلامی چاید باید بو وما علينا إلا البلاغ نتيجة أن ما يتو نتا من إلا تنتق ويتو والحمد لله رب العالمين خداوند عالمین شکولا رب العالمین حمود بدبختی که یه شخصوق و تن موبتی دون بگه شیخ زاکر که سرپرستی اعلی یعقوب امام خمینی اینم خود وقتی که یه شخصوق قلت نداد نزسکنین الله دتی رسول الله که بی زمانی نوم میدولته یه دستی کریلا دول دردو بنابراین جی شخصوق بود تمام عمله جی علماء کلا جی شخصوق اون کی جواب متنس باید پیلزلا نرد ارزه بس کنی شخصوق بیانته جواب چه تامده نامه اسلامی سکولی که حتی دیس علماء ورجسته گینه علب کنین نه دمین تعلیم نمید گاجه لمین تعلیم گوشت زنده نگذرد گیه یوسه نچاچ تیه نزس کنین نچانا دیس باین اسلامی سکول چنو من دوگ اسلامی سکول چاله سومی خوی ازاس بیوتو یعنی ولو تامتیک مخالفت به اسلامی سکول یاد نسانه نه ایسا اسکیت پورتا یاد نسانه یعنی یاد پوشی که تنیو تو اسلامی سکول پس جواب بو کنگریسی جوزس گی جواب کیه مطام اینجر بچی نه گی جواب بو نچاس اسلامی سکولی جواب تام اسلامی سکولی نه جواب بو ده وقت دیگر نس شیخ صادق پس سیس آقا سید احمد بدون عمل نسیس ده وقت بیانوک شیخ مفید یاد بی زمان انوک آقا شیخ احمد با تمام آمد مرحوم سون اینا زمان پیدا شیخ صدق بونگانی شیده یاد مؤسس بدعت بوشیه نه امید چی کنو اومد بین نچاده میون حق لمیانیون خونسان کوشیز بس این تو دیگه چیزی در فاتحه چاتی نه یا صحیح این تو خوی سیدی علما کنید باید بین دیگه چه این نسانه که اشکالات بتانزه ها اما خوی آیا اشکالات بوارد یاد بین تو که یامت بین تو نچه دیگه اشکالات اما خوی اشکالات بله جواب سون دیگه جواب بچی یون نچه سیز اصلاح باسون تو برادر شیعه چی سون داره نکو چاتو کنگ آمد یو اینجا نچه مزز بلکه دمین اصلاح اینو که اومد باید با حق لمیانو یون دوزر نچه سون گنین لذا انشاءالله آسید باکر سیز بهترین کلام چی دونوان ارزون که اصلاح بکن کنی سیز باید پیشش چارگوست آیا اصل اختلاف بود اساسی یه اختلاف بود سوی این منطوق مشخص بود خود مشخصون باید باید زلا نیجون اصلاح با گی اصلاح بود مشخصون تن اصلاح با دست ناره نه چیلا توقشش از این در بچین نه مثلا چیلا مریض بود یا راست من زنان رو چچا دو آبرشین با نصار سید آبرشین بس برای تو تیک بس زره یوگی توقش این دست ناره نه آبرشین بس برای تو الکن نت و اصلا چیز باست است
دوین اموس من جیگه منچینن کو مالبال چاتین یا مرسوم دکن یا روچین دکن یا دسمان پو یا زارگوچین در سوچی که تو مرد یا مت بگه تو سولا باز سناری نه تا تو مرد کو یا بس مگاتین دام سپلا کینچه دو بتن تیکانا یا نتانیش کو سوم پواتان علما در جاز نم سلام میفیما یا کیس بلا کینچه تینده دو مفینا یا کیس بلا کینچه تین لذا دو روشن بس بله نتانی دستی کاری آنو بیشه آکن اختلافات چاتیگ نه وقتی و نتاسی که و جو اختلافات بچیه بسین اولی که مثلا فقط چیوت بین انجمن علمای اثنا عشری یاد بین چه دو اختلافات سون تیز جنت حضور بنا وقتی دو تو جواب دان تو اولی که مشروطه یاد بین مسلوطه یاد بین یاد بین بله دو جواب تجز من ولی پیغمبری که بی امت کلت حتی فرقه چوک دلیو ده حتی فرقه نو به حتی فرقه کچی این جهنمی فرقه چی متناجی این دلیو ولی دنیا تن اختلاف من اختلاف کنتان سب دادن نو غلطین اما نتایج داره و چه اختلافات بسین در مثلا عوام الناس کن تیشی بین سنم یا سومنا ها تیشی بین سنم سکول چی بین سنم جو لیس سخت اسلامی سکول زیاد کن انتظام ببین کن تیشی بین من مضافین بینستی çok مثلا دوستا دون سوخ bu آیا دون اصلاحات یعنی و دو مجتهد چیزی که güzel bakigna نتیجه مجتهد مدرک بکره از اسکانین لذا انشاءالله نتیجه یعنی مطالبه یا بعض مطالب صندوق انشاءالله ده مطالب کلنا انشاءالله یعنی الله دون انو نسیز تذکر تنید والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته